سلام دوستای نازنین، امیدواریم خوب باشین، جور باشین در هر جایی که هستین. ما هستم پروین صمدی، همیشه در چینل خوش آمدید میگم. دوستای نازنین، ما امروز میخوایم که پیرکی تندوری یا پیرکی داشتی تیار کنم و ریسپی زیر قد شما زایخم شیر کنم. از زای دل ما اول یک دونه پیاز گرفتم، پیاز درمیانه، دیگه چند دونه مرچ تازه بلش انداختم، اشتم که زرد چنه، یالی هم ای آلوی او جوشی است که ما قد قاشق متمیز نمیره. دیگه ای هم پالک است، یک بسته ریزه پالک گرفتم او جوش کردم. دیگه اینجا هم یک بسته پیاز است، یک بسته گندنه فل ریزه. دیگه ای هم فل کم زردچوبه است. دیگه ای نیم قاشق کمتر تخم گشنیز یا گشنیز خشک. دیگه ای هم نیم قاشق مرچ سیاه است که فل همین مرچ سیاه زیاد خوشبوی خوشمزه منه پیرکی را. دیگه ای هم در مقدار لازم نمک و ای هم پیاز و مرچ تازه که زرد کردم. دیگه اینا رو خوب میکس کرده با صابر مزی کاسه خرا بند کردم، میلم بخشی 20 منت وری که تمام مزی موادش یک شونه. دوستای نازنین، پیرکی تندوری یا پیرکی داشتی که من گفتم امروز ما نه داشت تیار منم و نه تندور، بلکه امروز ما امی پیرکی را میخوایم که در چری تیار کنم. به این طریقه جور کده سطل چری است. البته کسایی که در افغانستان هستن و بودن درباره چری خبر هستن که چری چه رقم جور میشه، چه رقم استفاده میشه بخشی گرمای خانه در زمستان. دیگه زیاتر دوستای عزیزای از ما که در خارج هستن از برق و گاز چیزا استفاده منن، درباره چری خبر نیان. زیاتر پرسان منه که چری چیز رقم است. دیگه امروز ما میخوایم بخشی از او عزیزای هم نشان بدیم که چری چیز رقم است و ما چیز رقم استفاده منیم. این هم سطل چری است که ما هر تیم ایرا که میخوای گرم کنی، اول میترمینیزی زغالا رو مندازنی، باز چوده وسط چه میلی جمی چوهای ریزه. دیگه زغالای ریزه بلش مندازنی میلی. دیگه این سطل را هم این رقم جور میشه. دیگه این هم امی جای امی خود چری است که سطل را مو در داخلش میلیم. دیگه اینالی ما کسته در امی چری روشن منم ای چوهایی که میلی. دیگه میترکم کاغذ یا هر چیز که باشه تا آدم قنجقم زو روشن منه که زودتر روشن شونه. از زای دل هم طریقه روشن کردن چری است که ما دم زیر ویش ایره روشن منم. دیگه ای هم امو دو چیزی است که ایش وقت که واز منی دو چی را در بیرون میکشه. از زای دیل ما هم چری روشن کردم. دیگه حالی که روشن شده دیگه کارایش که ختم شد، یالی ما هم دستای خیلی خوب قف میزنم، چون که امی قدم زی چری زغال و دود زیاد آدم رس سیام نه، با وجودی که من از دستکش استفادم لیکن بازم آدم سیام موشه. دیگه یالی هم ما امی چری که روشن کردم ای تا 20 دقیقه دیگه او زود تیز سرخ نمایا. دیگه یالی ما امی آرد خمیر کردم، این آرد تمام شد زغاله کردم میلم تا که خوب داشت سرخ مایا. امی زغالای از نه هم تیار شونه.
دوستای نازنین طریقه جور کردن بولانی رم که شما دیدین دیگه. یالی هم ما امی کاسگه که کسته ی کاسه امزی چری است که چری که تازه میگیری دو دن ازی کاسه دارم دیگه. یالی هم امی روغنی کسته ما روغنی مسکر بله چریش دارم آو شده روی زی کاسه رو خوب چرب کردم دیگه. 4 دانه بولانی منیزی جای میشه کاسه های شکلان آدم میتونه هر چیز منیزی تیار کنه دیگه. یالی هم ما ایره منی رقم منی چری میلم البته آدم گفتنه میتونه که در چند دقیقه تیار میشه چون که این چری امی حرارت یا آتش شکسته از یک طرف است دیگه. یالی که ما امی بولانی رشتم فل امی آتش چری فل تیز است دیگه. باید تیز باشد که زود زرد چونه و امی امزو خاطر هم باید 1 دقیقه بعد 2 دقیقه بعد امی کاسه زیرم تا چرخ دیده بوری تا که تمامش یک اندازه زرد چونه. اگر نه باز اگر چرخ ندی باز می یک طرفش موسوزه باز یک طرفش متر خام ممنه دیگه یک اندازه زرد نمیشه دیگه. این هم طریقه پخته کردیش است دیگه. اینی هم داخلی خود امزی داشت امزی چری است. دوستای نازنین این هم بود رسیپی امروز نیز ما پیرکی تندوری که ما در چری تیار کردم. اما که شما میگنین فل خوبشی برابر زرد شده خوش رنگ و خوش مزم ده. ما دیگه قدزی ترشی و چکنی هم گرفته دم جای شما از خالی که ما بودین همه با هم یک جای نوش جان مکدیم و انا گفتن مانه یک جهان تشکر از شما دوستایی که چینل ما سبسکرایب کردین همیشه ویدیوهای از ما رو سیل منین لایک منین و نایس کامنت رای خمر میدین و از شما دوستایی که تا حالی سبسکرایب نکردین چینل ما را هم از همه شما خواهش می‌کنم چینل ما سبسکرایب کنین ویدیوهای ما لایک کنین شیر کنین. به حمایت تک تک شما از نیاز دارم دیگه. دوستای نازنین امیدوارم که از ویدیو از ما خوش آمده باشد دیگه. از همینجا از همه شما خداحافظی می‌کنم تا ویدیوی بعدی تا دیدار بعدی.